به نام خداوند توانا. درود بر روح و روان سرور کائنات. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام احترامات تقدیم همه اشتراک کنندگان برنامه و یک سلام خاص تقدیم برگزار کنندگان برنامه. تشکر که برای ما موقع دادین در این برنامه سخنان داشته باشم. من جمیله عباسی هستم، بنیانگذار چندین باب مکتب در پاکستان برای اولاد مهاجر و نویسنده در آثار ادبی هستم که از جمله 3 کتاب تدریسی است و متباقی کتاب‌های شعری هستند. دوستا خواستن که یک شعر دکلمه کرده برای شما بفرستم، اگرچه آوازم بلندر دستم جور نیستم، بازم کوشش میکنم که یک چیزی برای شما بفرستم. خدا کنه مورد قبول دارد. عنوان شعر است درد غربت. درد غربت می کشد آخر مرا در دام مرگ. درد غربت می کشد آخر مرا در دام مرگ. عمر باقی را تصور می کنم ایام مرگ. عندلیبان نیست من با کی بگویم راز دل. عندلیبان نیست من با کی بگویم راز دل. زندگی آغاز نشد لیکن ببین انجام مرگ. نوبهار زندگی را در خزان بردم بسر. نوبهار زندگی را در خزان بردم بسر. صبح صادق را تماشا می کنم در شام مرگ. دور ز دوستان و عزیزان در دیار بیکسی. دور ز دوستان و عزیزان در دیار بیکسی. عاقبت در شهر غربت می روم در کام مرگ. خسته خسته این ایام زندگی خواهد گذشت. خسته خسته این ایام زندگی خواهد گذشت. اشک حسرت ریزد از چشمان من هنگام مرگ. زندگی از چی مرا در کام نیستی می کشد. زندگی از چی مرا در کام نیستی می کشد. خوف چرا آخر کنم از نام نیکو نام مرگ. هرچی مولا می کند عباسی را باشد قبول. هرچی مولا می کند عباسی را باشد قبول. یا بهاری زندگی یا که آخر شام مرگ. درد غربت می کشد آخر مرا در دام مرگ. عمر باقی را تصور می کنم ایام مرگ. تشکر بسیار.